ای اهورا ای خدای باستانم، رخصتی ده تا بگویم داستانم. نام من مشهور شد با نام شاهان، دین و آیین بهی او را نگهبان. کوروشم تکتاز تاریخ قرون شد، شهرتم هر روز با علمم فزون شد. بازگویم با معانی تا که تاریخم بخوانی، لاجرم قدرم بدانی. من زمینی بودم از فرخندگی رشک بهشتی، من دیاری بودم از خوبی چو رخسار نکویی. داشتم ملکی که می پیمود خورشیدش به روزی، یعنی از سویش پیدا می شد و پنهان به سویی. از حلب تا کاشغر بر خاتمم حرف نگینی، عز و جاه سنجرم مأموره هر شهر و کویی. دید این خورشید و می داند که شاهان زمین را، بوسه بر درگاه من می بود سنگین آرزویی. دید این خورشید و می داند که روی این زمین ها، از اسیران جهان بشنید روزی های هویی. بودم یک روز اندر پهنه گیتی سواری، ملک ها غلتیده اندر خم چوگانم چو گویی. بود در هر بیشه‌ام ارتش چنان شیر دلیری، بود در هر دامنم رزمی چو ببر تندخویی. خم شد اینجا پشت قیصر تا ببوسد سم اسبی، خرد شد آنجا سپاهی ملت پرخاشجویی. ز استخوان نامداران جهان پرگشت خاکم، لقمه پر استخوان کی رفته پایین از گلویی.